سلام، روزتون بخیر. امروز میخوایم به پیشنهاد یکی از دوستان بین سیارات منظومه شمسی برخورد ایجاد کنیم، ببینیم تهش چه اتفاقی میفته. از نظر سایز اگر بخوایم ببینیم، من خورشید رو اینجا قرار بدم و سیارات اطرافش رو میتونم بیارم تو شکل و یه مقایسه تو سایز اینا داشته باشیم ما با هم. اینجا این منظومه شمسی ما با مدارهای عادیش یه گزینه‌ای داره. اینجا تو قسمت ویو میتونیم اینا رو از نظر سایز با هم دیگه مقایسه کنیم. میبینید که در واقع اینجا جوپیتر در مقابل خورشید چقدر، بعدش بزرگترین سایز رو بعد از جوپیتر زحل داره. بعد از زحل ما اینجا نپتون رو داریم، بعد از نپتون اورانوس رو داریم، بعدش زمین و زهره یا ونوس، مریخ، عطارد و پلوتو که از همه کوچیک‌تره و اصلا تو تقسیم بندی ها سال هاست که دیگه به عنوان سیاره حساب نمیشه. خب من اینا رو به ترتیب از کوچیک به بزرگ برخورد میدم، ببینیم چه اتفاقی میفته. یه دونه پلوتو میام میذارم اینجا به عنوان کوچیکترین حالا سیاره یا سیارک و میام برخوردش میدم با عطارد که میبینید بزرگتر از پلوتوه. خب عطارد اومد و بلعیدش. الان ما یه دونه عطارد یه ذره بزرگتر داریم اینجا تو شکلم میبینیم. اینم سطح عطارد، نقطه برخورد مشخصه و از نظر سایز یه ذره حالا بزرگتر شده عطارد. خب رتبه بعدی رو مریخ داشت. من یه ذره زمان رو گذرش رو سریع میکنم که وضعیت نرمالش برگرده. خب حالا ما اینجا عطاردی رو داریم که خنک‌تر شده. میام برخوردش میدم با رتبه بعدی به ترتیب بزرگ شدن. مریخ رو ما داشتیم، گزینه برخورد رو انتخاب میکنم و مریخ، و الان اینجا ما برخوردی بین مریخ و عطارد خواهیم داشت. من میرم از سطح مریخ صحنه رو تماشا کنم. خب اینجا مریخ باقی موند، یه ذره جرمش هم افزایش پیدا کرد. میذاریم یه ذره خنک بشه، به حالت عادیش برگرده. خب نوبت بعدی ما تا اینجا ما عطارد و پلوتو رو از دست دادیم، اینا ادغام شدن داخل مریخ. بعدیش نوبت به ترتیب سایز ونوس رو داشتیم. میام یه ذره عقب‌تر و ونوس رو به سمت مریخ میفرستم. میبینی از نظر سایز و ونوس خیلی بزرگتر از مریخه. میرم در سطح مریخ که این صحنه رو ببینم. خب اینجا هم این اومد بلعید مریخو. یه ذره سرعت رو بیشتر میکنم، یه ذره زهره خنک‌تر بشه و حالت نرمالش برگرده. بازم جرم زهره از حالت عادیش خیلی بیشتره به خاطر اینکه جرم اون سیارات قبلی رو هم درون خودش داره. بعد از ونوس نوبت زمینه. اینجا زمین داره میاد به سمت زهره. لحظه برخورد ونوس و زمینه. خب میبینید زمین فقط باقی موند، زهره هم جذب زمین شد ولی زمینی با جرم خیلی بیشتر. یعنی الان این زمین ما مجموع جرم سیارات قبلی هم هست دیگه، بیشتر از 1.5 برابر جرمش. دماش هم 4500 درجه. خب یه ذره زمان بگذره وضعیت نرمالش برمیگرده، دماش داره برمیگرده پایین. خب بعد از زمین بزرگترین، یعنی در واقع یه پله بزرگتر از زمین، ما اورانوس رو داشتیم که خب خیلی بزرگتر از زمینه. من میام اینجا میزنم برخورد بکنه با زمین.
جالبه این اجرامی هم که دور اورانوس میچرخن تو این شبیه ساز همراه اورانوس آورده. در واقع اینا ماه‌های اورانوسن. این هم برخورد زمین با اورانوس که فقط اورانوس باقی موند، باز با جرم بیشتر. بعد از اورانوس نوبت نپتونه. در نهایت ببینیم جرم نهایی که میمونه چه وضعیتی داره. اینجا نپتون داره میره با اورانوس برخورد کنه. هر دوشون تقریبا همسایزن. حالا یه ذره نپتون بزرگتر. خب ما الان یه دونه کدومشون نپتون موند. نپتون اورانوس هم بلعید و یه جرم خیلی بیشتر از مقدار واقعی خودش الان داره. بعد از نپتون نوبت زحل یا ساترن. من میزنم زحل بیاد برخورد کنه. خب زحل خیلی بزرگتر از نپتونه. خب زحل هم اومد، فقط زحل موند. نپتون رو بلعید و جرم نپتون هم درون جرم خودش الان داره. خب میمونیم به آخرین و بزرگترین سیاره منظومه شمسی، جوپیتر میمونه. میزنم که جوپیتر بیاد برخورد بکنه با زحل. این آخرین برخوردمونه و چیزی که میمونه جوپیتریه که یه ذره هم جرم از دست داده. یعنی من فکر میکنم جرمش الان از جوپیتر بیشتر باشه، ولی بر اثر این برخوردها ظاهرا یه مقدار جرم هم از دست داده و جوپیتر میمونه که الان در مقابله با خورشید خب خیلی عددی نیست. یعنی من اگر بیام بذارم یه مقایسه جرمی همینجا بخوام بکنم، خورشید رو بیام اینجا قرار بدم برای برخورد و یه مقایسه بکنم ببینم الان این جوپیتر ما، اگر ما مثلا این عدد رو 1 جوپیتر به فرض کنیم در مقایسه با خورشید، خب خیلی کم، حدود مثلا 1/10,000 خورشید جرم داره. خب مسلمه که بلعیده میشه. برای همین من یه ذره بهش کمک میکنم و جرمشو اینجا دستی بیشتر میکنم. جرمش شد 100 تا جوپیتر تبدیل به ستاره شد. و حالا اگر با خورشید برخورد کنه چه اتفاقی میفته؟ خب من اینجا خورشید رو قرار دادم، با اینکه 100 تا جوپیتره و ستاره است، ولی هنوز در مقابل خورشید خیلی حرفی برای گفتن نداره. و این صحنه برخوردشونم احتمالاً به خورشید خیلی آسیبی نزنه، فقط صحنه‌های زیبایی داره ایجاد میکنه دیگه. الان خورشید ما یه مقدار البته جرم از دست داد. خورشید ما داره جرم از دست میده. من فکر میکنم خیلی راحت ببلعتش، ولی نه، و به این راحتی هم نبود. هم دمای خورشید خیلی اینجا رفت بالا تا 615,000 درجه ما اینجا دیدیم، هم جرم خورشید یه مقدار کم شد. حتی شاید مثلا ایجاد میکرد یه سوپرنووا یا ابرنواختر، یه انفجاری ایجاد میشد اگر تو این اسکیل بود. یه ذره من زمان رو سریعتر میکنم ببینم به کجا میرسیم. آیا خورشید جرم بیشتری هم از دست میده؟ نه، داره خنک میشه. فقط اتفاقی نیفتاد، کل منظومه شمسی رو بلعید تو خودش و اتفاق خاصی هم براش ظاهرا نیفتاد. دماش به صورت مقطعی رفت بالا، جرمش هم که برگشت به وضعیت نرمالش. جرمش همون 65 شعاعش همونه. جرم از دست داد، دماش هم داره برمیگره به وضعیت عادی. اینم حالا به عنوان سرگرمیه که دوستان پیشنهاد داده بود که همه با هم برخورد کنن چه اتفاقی میفته. ما براش ویدیو ضبط کردیم. ممنون که این ویدیو رو دیدید. لطفا کانال رو سابسکرایب بکنید. خسته نباشید.